تیتر اول امشب 251 کشته، شمار باور نکردنی قربانیان کرونا در ایران در 24 ساعت گذشته همزمان با ثبت رکورد جهانی مبتلایان. بازداشت محمدعلی پورمختار رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس نهم و سردار سپاه و پایان رأیگیری برای انتخابات ریاست جمهوری تاجیکستان. اعلام نتیجه قابل پیش بینی تا ساعت دیگر. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. آمار جانباختگان کرونا در ایران در 24 ساعت گذشته به 251 نفر رسیده، یک رکورد تازه. گفته میشه آمار واقعی ممکنه 3 برابر این باشه. گزارش‌ها از تهران از وضعیت نابسامان بیمارستان‌ها، نبود تخت و فرسودگی شدید کادر درمانی میگه. در حالی که موج سوم کرونا در ایران روزانه صدها نفر رو قربانی خودش کرده، موج دوم در بقیه جهان میزان شیوع و مرگ و میر رو بار دیگه افزایش داده. سازمان بهداشت جهانی هشدار داده که امسال زمستون سختی در انتظار جهانه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. دکتر ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای دکتر غفاری، چه اتفاقی داره در ایران میفته؟ الان آمار رو نگاه میکنیم، اگر نه بیشترین، یکی از بیشترین تعداد کشته ها در ایران هست. درسته، متاسفانه وضعیت غیرقابل مهار اپیدمی در ایران باعث نگرانی نه تنها برای ایران بلکه برای منطقه خاورمیانه خواهد بود. بلکه وقتی که ما وضعیت واکسن رو خواهیم داشت، به هر حال اینکه وضعیت اپیدمی در ایران در یک اسکیل بسیار وسیعی داره پیش میره، نگرانی رو برای ما از این جهت بالا میبره که این ویروس به صورت بومی در ایران بمونه. همونطور که پاندمی سال 2009 آنفولانزای خوکی از هنگ کنگ باعث شد که ما هنوز گونه‌های اون ویروس H1N1 رو در ایران داریم، ممکن است اتفاق مشابهی برای سارس کوو 2 هم رخ بده، ویروس کووید 19، که این ویروس برای سالها با ما باشه و این چشم‌انداز تلخی رو به ما میده. گفتید سالها هیچ نشان امیدی از اینکه واکسنی براش در بیاد هست؟ ببینید، تحولات خوبی رو در چند وقت اخیر داشتیم از بابت واکسن. از سازمان بهداشت جهانی، یوروپین کمیشن و همینطور FDA نوید این رو دادن که تا پایان امسال ممکن است به جایگاهی برسیم که یک یا چند تا گروه از شرکت‌هایی که واکسنشون در فاز 3 است به نتیجه نهایی برسن. مشخصا در آمریکا بازار انتخابات خب داغ هست، کمی روی FDA فشار زیادتر بود، انتظارات بود که شاید قبل 3 نوامبر به این نتیجه برسن، اما یک آقای استیون هان که کمیسیونر FDA هستن تو یک نشریه نیو انگلند مدیکال جورنال گفتن که شرایطی که برای تاییدیه واکسن اضطراری باید رعایت بشه این هستش که باید حداقل از افیکسی و میزان تاثیرگذاری 50% به بالا برخوردار باشه و ریسک بنفیتش، یعنی بهره مندیش به ریسک کمش، باید ضریب خوبی رو داشته باشه که یک استاندارد خیلی مشخصی رو FDA برای اون تعیین کرده، سازمان غذا و داروی آمریکا، که اون رو اگر این هر گونه از واکسن ها این شرایط رو رعایت بکنن و این پروتکل رو انجام بدن، میتونن پرونده خودش رو به FDA بفرستن و FDA اگر تایید بکنه شروع میشه این واکسن به صورت اضطراری در جامعه آمریکا توزیع بشه. بعد از اون باید بره به اینیشیتیو کووکس، سازمان جهانی که توزیع واکسن به صورت منصفانه رو داره مسئولیتش رو برای دنیا در اختیار داره. باید ببینیم که از اون طریق کی به ایران میرسه، شاید در بهترین حالتش در اوایل سال آینده، اما اگر واکسن هم بیاد ما به چندین ماه یا حتی چندین سال باز باید با این مشکل دست و پنجه نرم کنیم تا وقتی که ایمنی جمعیتی به حد قابل قبولی برسه. دکتر ماهان غفاری از آکسفورد، ممنونم از شما. رئیس ناحیه که خودش رو جمهوری آرتساخ میخونه، اسرائیل رو متهم کرده که با فروش پهپادهای نظامی به آذربایجان در نسل‌کشی ارامنه سهیم شده. این در حالی که جنگ بین ارمنستان و آذربایجان وارد 3مین هفته شده. بابک اسحاقی خبرنگار ما از تل‌آویو با ماست. بابک، خیلی ها دارن اشاره میکنن به این روابط نزدیک اسرائیل با آذربایجان. واکنش‌ها در اسرائیل چطوره؟ بله فرداد، باید این را بدونیم که روابط با ارمنستان هم بسیار برای اسرائیل مهم هستش. اسرائیل امروز در جایی قرار گرفته که بسیار حساس است. از یک سو خواهان روابط با ارمنستان هست و درست یک هفته قبل از جنگ قره باغ اولین سفیر ارمنستان به اسرائیل وارد شد که درست چند روز پس از اون به دلیل اعتراض ارمنستان از این کشور خارج شد و به ارمنستان بازگشت. اما در کنار اون روابط با آذربایجان هم برای
اسرائیل بسیار مهم هست به عنوان اولین کشور مسلمان شیعه‌ای که در کنار ایران قرار داره و با اسرائیل روابط کامل و بسیار دوستانه‌ای داره. باید در نظر داشته باشیم که آذربایجان دومین خریدار بزرگ تسلیحات اسلحه از اسرائیل که حدود 16% از صادرات تسلیحات اسرائیل را به خودش انتقال داده و حدود 60% از تسهیلات وارداتی آذربایجان از اون انجام میشه. پس اسرائیل در موقعیت حساسی قرار داره و تلاش میکنه که هم این ور و هم آن ور را در دست داشته باشه. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. با اینکه قرار بود آتش‌بس بین ارمنستان و آذربایجان از دیروز صبح برقرار بشه، اما درگیری‌ها همچنان ادامه داره و در همین حال ترکیه از روسیه خواسته ارمنستان رو تحت فشار بذاره که به عملیات جنگی در قره‌باغ خاتمه بده. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل از ازمیر ترکیه با ماست. آقای آقایی، چرا این آتش‌بس دوامی نداشت؟ خب از اون اول هم مشخص بود که این آتش‌بس شکننده هست. اگه منطقی بخوایم نگاه بکنیم، بعید به نظر می‌رسید مناقشه‌ای که 30 سال است که از طریق دیپلماتیک حل نشده بخواد با 10 ساعت مذاکره میان وزرای امور خارجه ارمنستان و آذربایجان، اون هم با میانجیگری روسیه، بخواد به صلح بیانجامه. اگه در خود بیانیه لاوروف، بیانیه آتش‌بسی که لاوروف از امور خارجه روسیه خود نگاه بکنیم، گفته شد که در مقطع فعلی این آتش‌بس معطوف هستش به اهداف بشردوستانه، تبادل اسرا و در واقع اون مبادله اجساد کشته شدگان و به هر حال نتیجه نداده. فکر می‌کنم که ارمنستان به پشتوانه روسیه و آذربایجان به پشتوانه ترکیه در مقطع فعلی یه سری برنامه‌ها رو دارن. ارمنستان تلاش میکنه که با در واقع هدف قرار دادن غیر نظامیان و کشوندن جنگ به مناطق داخل خود آذربایجان، مثلا همون گنجه، حملاتی که دیشب انجام شده، تحریک بکنه آذربایجان رو به مقابل مصر، که وقتی آذربایجان با مقابله به مصر کرد، مثلا شهرهایی رو در خود ارمنستان هدف قرار داد، چون ارمنستان عضو پیمان امنیت جمعی روسیه هست، روسیه اتوماتیک بیاد در حمایت از ارمنستان علیه آذربایجان بجنگه. این چیزی هستش که روسیه نمیخواد. از طرف دیگه آذربایجان فعلا سعی میکنه یه مقدار هوشمندانه عمل بکنه. البته که آقای الهام علیف گفته که ما تمام منطقه قره‌باغ رو بازپس خواهیم گرفت و اون از ارمنستان خواسته که به اون 4 قطعنامه شورای امنیت پایبند باشه، ولی اقدام انتحاری نمیکنه. سعی میکنه بیشتر ارمنستان رو متجاوز نشون بده. ببینید اینها ناقض آتش‌بس هستن، اینها همون هایی هستن که در واقع حقوق بین‌الملل رو در واقع درک نمی‌کنن و از این پشتوانه بخواد استفاده بکنه برای اهداف خودش. شاید این جنگ فرسایشی رو ادامه بده که بخواد مناطق رو بازپس بگیره. ولی در آخر نکته بسیار مهم موضع روسیه هست. بازی روس‌ها رو ما می‌دونیم بازی دو پهلویی هست. از لحاظ دیپلماتیک ترجیح میده که مذاکرات از طریق همون مذاکرات مینسک حل بشه که از سال 1992 الان نتیجه نداده. بله. در بعد نظامی تا زمانی که منطقه قره‌باغ هستش، این جنگ‌ها محدود به اون هست و استاتوس وضعیت موجود عوض نشده، مشکلی نداره روسیه. ولی اگه پای ترکیه و آذربایجان بخواد به منطقه قفقاز باز بشه، روسیه واکنش نشون خواهد داد. در تحلیل نهایی به گفته کارل فون کلازویتس، جنگ هم ادامه مشی سیاسی است، فقط به یک شیوه دیگه، ادامه دیپلماسی است، فقط به یک روش دیگه. و من فکر می‌کنم که ما فعلا این تنش رو در ادامه خواهیم. ممنونم از شما حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل از ازمیر ترکیه با ما. از سرمای بستنی پاک تا آتش‌سوزی ساختمان پلاسکو، از شرکت آتی‌ساز تا عوارض آزادراه تهران، رد پای بنیاد مستضعفان رو میشه پیدا کرد. یکی از ثروتمندترین نهادهای حکومتی جمهوری اسلامی که به گفته خود مقام‌های حکومتی نقش مهمی در اقتصاد کشور بازی میکنه. امشب بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی رو زیر ذره بین میبریم. اگه یه وقت گذارتون به خیابان 52 نیویورک افتاد، یه برج 36 طبقه می‌بینید که 16 طبقهش متعلق به بنیاد مستضعفان و مابقیش مال بانک ملیه. اما اینکه ملک بنیاد مستضعفان درست وسط نیویورک چیکار میکنه، برمیگرده به تاریخ تشکیل بنیاد مستضعفان. این بنیاد 1 ماه بعد از انقلاب با فرمان روح الله خمینی تأسیس شد. این دارایی از غنایم اسلام است و مال ملت است یا مستضعفین، و من امر کردم به مستضعفین بدن و خواهند داد. بعد از انقلاب اموالی که در اختیار خانواده پهلوی، بستگانشون و بعضی از کارخونه‌دارها و بازرگانها بود مصادره شد. تنها 2 هفته بعد از انقلاب در اسفند 57 آقای خمینی دستور تأسیس بنیادی رو داد که این اموال رو بین فقرا و نیازمندان تقسیم کنه و علی نقی خاموشی شد رئیسش. 1 سال بعد هم بنیاد به عنوان یک مؤسسه غیرانتفاعی
رسمی ثبت شد. این آقای خاموشی از بازاری‌های ثروتمندی بود که به فرمان روح الله خمینی همون سال 57 همزمان رئیس اتاق بازرگانی هم بود. ریاستی که 24 سال طول کشید. سال 85 هم شد رئیس هیئت مدیره شرکت سرمایه‌گذاری ایران که هدفش تحقق سیاست‌های خصوصی سازی بود. بهش پدرخوانده پتروشیمی ایران هم میگن. اما حکایت دوست آقای عسکرالعدی رو فعلا بذاریم کنار و برگردیم به همون بنیاد مستضعفان. بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی از جمله نهادهایی که مستقیما زیر نظر رهبر فعالیت میکنه و به هیچ جای دیگری هم پاسخگو نیست. اما بنیاد نه یه مؤسسه خیریه کوچیک که به باور خیلی‌ها بزرگترین بنگاه اقتصادی حکومتی ایرانه. فرمودید ما حکممون رو از دست مبارک مقام معظم رهبری 31 تیر ماه سال 98 دریافت کردیم. دقیقاً توی همین 40 و چند سال بعد از انقلاب بنیاد فقط یه بار در سال 95 یه صورت مالی منتشر کرد. بر اساس همین میزان دارایی‌های بنیاد بیش از 56,000 میلیارد تومان بوده. این البته ارزش رسمیه، یعنی ارزش واقعی میتونه خیلی بیشتر از اینها باشه. توی این دارایی‌ها از مرسدس بنز کی500 که هیتلر به رضا شاه هدیه داده هست تا ساختمان‌های مختلف مثل پلاسکو و املاک بسیار دیگه‌ای مثل ملک 1800 متری ولنجک. بنیاد یک نهاد اقتصادی حلقه در حلقه است. مؤسسه‌ای که قبل از خصوصی سازی نزدیک به 800 شرکت ریز و درشت داشت و حالا با 169 شرکت یکی از پولدارترین نهادهای جمهوری اسلامیه. از بانک سینا بگیری تا شرکت سیاحتی یا شرکت مادر عمران و مسکن ایران. بذارید یه نگاهی به این حلقه های تو در تو بندازیم. شرکت مادر سینا، زیر مجموعه هاش اینان: کارگزاری بورس بهگزین، بیمه سینا و صرافی سینا و البته شرکت های دیگه. بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی. یا مثلا شرکت مادر سیاحتی و مراکز تفریحی پارسیان، از باشگاه ایرانیان دبی زیر مجموعش هست تا پارک ارم، هتل‌های پارسیان، تلکابین توچال و شرکت ترابری و کشتیرانی. خلاصه این که همین شرکت مادر پارسیان نزدیک به 17 تا زیر مجموعه داره. قبل از اینکه به درآمد و سود بنیاد برسیم، یه شرکت مادر دیگر رو هم ببینیم: انرژی گستر سینا. زیرگروه‌های این شرکت نفت بهرانه، پالایشگاه قطران زغال سنگ و شرکت حفاری شمال هم جزوشونه. این لیست ادامه داره و البته بنیاد صاحب کلی نیروگاه هم هست، مثل سیکل ترکیبی خرمشهر و کلی اتوبان و کارخونه سیمان و کارخونه صنایع غذایی مثل لبنیات و پاک و نوشابه زمزم هم در لیست هست. حتی آزادراه تهران هم متعلق به بنیاده. و شما هم نباید زیر سوال ببرید، خاطرتون باشه. و این خوب نیست. نه، این سوالاتیه که به هر حال در ذهن‌ها وجود داره. نه، تو ذهن شما نباشه، اونا میتونن بپرسن. چرا تو ذهن من نباشه؟ چرا شما باید باشه؟ من نماینده مردمم دیگه. چی گفته شما نماینده مردمی؟ کی گفته؟ شما نماینده مردم نیستی. درآمد سال 95 بنیاد 28350 میلیارد تومان، یعنی حدود 28 تریلیون تومان بوده. سود خالص به گفته صورت مالی خودشون 2000 میلیارد و 700 میلیون تومان. حدود 35% از فروش کالا عمدتاً در بخش‌های صنایع غذایی و کشاورزی، نفت و انرژی و صنعت و معدن و حدود 65% از ارائه خدمات و بخش‌های خدمات مالی و بانکی، فناوری اطلاعات و صنعت و معدن بوده. من الان اول صحبت رو یه عددی خدمتتون بدم. ما امسال فکر میکنم با همه عده و عده کارخونه، همه فروشامون بتونیم یه رکورد بزنیم 35,000 میلیارد تومان. برنامه‌مون اینه. 10 ماه هم تونستیم به این نزدیک بشیم. چقدر؟ همونطور که آقای فتاح گفت، درآمد بنیاد در سال 98 35,000 میلیارد تومان و سود خالص حدود 3,500 میلیارد تومان بوده. برای اینکه بزرگی این عدد دستمون بیاد، باید بگم بودجه سال 99 سازمان بهزیستی حدود 500 میلیارد کمتره و این سازمان بیش از 2,500,000 نفر رو زیر پوشش داره. طبق اساسنامه بنیاد مستضعفان، سود بنیاد باید به دست مستضعفان و محرومین برسه. آمار دقیق و روشنی در مورد کمک‌های بنیاد وجود نداره، جز حرف‌های رؤسای بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی. این بنیاد در خدمت مردمه، مال مردمه، مال مستضعف، مال هیچ کسی در نظام نیست. این قدرت امام بوده که بتونه از حلقوم و رژیم ستمشایی اینا رو بکشه بیرون، بیاره در خدمت مردم قرار بده.
آمار و ارقامی که در مورد بنیاد داریم بیشتر حرفای شفاهی و بر اساس حرفای رؤسای بنیاده. همین آمار و ارقام البته حکایت از یک بنگاه اقتصادی عظیم و جثه است که درآمد زیادی داره. در مورد کمک به مستضعفان و محرومیت زدایی اما چیز زیادی نمیدونیم. رئیس سازمان میگه سهم بنیاد از تولید ناخالص داخلی زیر 1%. یحیی آل اسحاق عضو هیئت امنای بنیاد مستضعفان، وزیر بازرگانی وقت دولت رفسنجانی و رئیس فعلی اتاق مشترک بازرگانی اما گفته 2% تولید ناخالص داخلی ایران مربوط به بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامیه. 1% اختلافی که هزاران میلیارد تومان فرقشه. بالاخره بعد از مدت‌ها انکار و حدس و گمان تایید شده که محمدعلی پورمختار رئیس سابق کمیسیون اصل 90 مجلس به اتهام فساد بازداشت شده. اول ببینیم کمیسیون اصل 90 چیه. اصل 90 قانون اساسی ایران میگه هر کسی شکایتی از قوای مجریه، مقننه و قضاییه داشته باشه میتونه شکایتش رو به این کمیسیون مجلس بده و اونها هم کارشون اینه که به این شکایت رسیدگی کنن. بنابراین کار اصلی کمیسیون بنابر وظایف و اختیاراتش نظارت و رسیدگی به تخلفات و شکایات از نهادهای مختلف حکومت ایران بوده. حالا ببینیم پورمختار کیه. اون از سال 1359 وارد سپاه شد. در دوره‌های نهم و دهم مجلس نماینده بود و در مجلس نهم رئیس کمیسیون اصل 90 و در مجلس دهم رئیس کمیسیون ویژه حقوقی و قضایی میشه. در فهرست طولانی مشاغلش از کار در سازمان حفاظت اطلاعات کل سپاه، نمایندگی حقوقی ناجا در پرونده حمله نیروهای امنیتی و لباس شخصی به کوی دانشگاه هست تا مشاور رئیس جمهوری در زمینه مبارزه با مواد مخدر. در این سالها حرفای زیادی از پورمختار درباره مبارزه با فساد و تخلف نقل شده و ازش به خصوص در رسانه‌های اصولگرا چهره‌ای ضد فساد ساخته و پرداخته میشد. با این حال گفته شده که پرونده تخلفات برخی از مقامات از جمله قالیباف در دوران شهرداریش در زمان مسئولیت اون کنار گذاشته شده. اما بعد از مطرح شدن بعضی از موارد فساد و تخلف، ستاره اقبالش در مجلس افول میکنه و صلاحیتش برای دوره اخیر رد میشه. حالا چند روزیه که رسما اعلام شده که چند وقتیه به اتهام فساد مالی در بازداشته. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار آزاد از برلین با ماست. آقای مهرابی، چه میدونیم در مورد بازداشت او؟ بر اساس گزارش‌هایی که هست آقای پورمختار حدود 2 ماه پیش بازداشت شده و با صحبت‌های رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس 11 عملاً این موضوع به صورت علنی مطرح شده. قاعدتاً پرونده آقای پورمختار باید در اختیار سازمان قضایی نیروهای مسلح باشه و همین موضوع باعث میشه که به هر حال اطلاعات کمتری از این پرونده منتشر بشه، به خصوص اینکه آقای پورمختار از سرداران سپاه بوده و ممکنه که پرونده شبیه پرونده عیسی شریفی بشه که عملاً هیچ اطلاعاتی در فضای عمومی از اون منتشر نمیشه. آقای پورمختار بجز موضوع پرونده شهرداری تهران متهم بودند که به هر حال در پرونده پدیده شاندیز و مهدی جهانگیری هم در کمیسیون اصل 90 مجلس اعمال و نفوذ کردند و همینطور در استان همدان و در حوزه انتخابی خودشون متهم بودند که زمین خواری کردند. به همین دلیل هم بین ایشون و مقامات استانداری همدان درگیری وجود داشت و اینکه به هر حال معاون سیاسی استانداری همدان هم وارد این موضوع میشه و به نوعی تایید میکنه بازداشت آقای پورمختار را. خود شکایت از اون درگیری ها داشته که به هر حال مقامات استانداری هم تا حدودی پیگیر این پرونده بودن. ممنونم از شما احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین با ما. خب به تاجیکستان بریم، جایی که در اون انتخابات ریاست جمهوری ساعتی پیش به پایان رسید. امامعلی رحمان رئیس جمهوری فعلی هم نامزد این انتخابات و پیش بینی میشه برای 5مین بار پیروز بشه. شهناز کاملزاده از دوشنبه با ماست. شهناز، خیلی انتخابات رقابتی نبود، پیش بینی نتیجه هم خیلی دشوار نیست. خب چند لحظه پیش کمیسیون مرکزی تاجیکستان طریق شبکه‌های تلویزیونی تاجیکستان اعلام کرد که ساعت 8 با وقت تاجیکستان با وقت دوشنبه انتخابات جمع‌بست شد و الک ساعت 3 بعد از ظهر اعلام کرد که 70% انتخاب کنندگان و مرکزهای رایدهی آمدند و رای خود را دادند و همین گونه
аллакай баъд аз соати 3 зуҳр маълум шуда буд ки тамоми мардум ба райдиҳӣ омаданд. ҳамчунин фардо эълон карданд ки фардо соати 10 субҳ натоиҷи аввал ин интихоботро эълон мекунанд. албатта дар сафҳаи худаш раҳматулло зоиров, раиси ҳизби социал-демократӣ, ки қаблан ин интихоботро таҳрим карда буд, гуфт ки ин интихобот шаффоф набуд ва ин арқом яъне 70% ҳузури иштирокдорон дар ин интихобот آمار درست و دقیق نیست. ممنونم از تو. شهناز کاملزاده خبرنگار ما از دوشنبه پایتخت تاجیکستان با ما. اما در خبری عجیب دیروز رهبر کره شمالی کیم جونگ اون در یک سخنرانی در رژه نظامی از سختی‌های اقتصادی این کشور گفت و برای لحظاتی اشک ریخت. گزارش‌های زیادی در رسانه‌های مختلف منتشر شده که بسیاری از مردم در این کشور دچار فقر و فلاکت و گرسنگی شدند. مردم ما اعتمادی بیکران به من داشتند، اما من برای برآوردن خواسته هاشون شکست خوردم و عمیقاً از این بابت عذر میخواهم. اگرچه بر اعتماد ملت تکیه کردم، اما مساعی و فداکاری های من به اندازه‌ای نبوده که مردم را از شرایط سخت زندگی که الان دارند نجات بده. همکارم تورج تاهباز در سئول از واکنش کره جنوبی به سخنرانی رهبر کره شمالی گفت. امروز در کره جنوبی جلسه شورای امنیت ملی برگزار شد، جلسه اضطراری در روز یکشنبه. مقام‌های دولت گفتن که در حال بررسی سخنان رهبر کره شمالی هستند. البته گفتن که تاکید کردن که کره شمالی به توافق‌هایی که بین دو کره هست احترام بگذاره. من بگم که در سخنرانی رهبر کره شمالی در شب جمعه اشاره‌ای به آمریکا هم نشده، در نتیجه تمرکز ظاهراً بر موضوع دو کشوره. البته مقام‌های کره جنوبی در این حال گفتن که در حال بررسی ادوات نظامی هستند که نمایش داده شده در ساعت‌های گذشته. این رو هم بگم که برخلاف پیش‌بینی‌ها کره شمالی در روز گذشته، در ساعت‌های گذشته یک آزمایش نظامی هم انجام نداد که این هم باز برخلاف تصورات و پیش‌بینی‌ها هستش. تورج تاهباز بود همکارم در سئول. جشنواره فیلم لندن از چهارشنبه شروع شده. یه اتفاق جالب برای سینمای ایران در این جشنواره رخ داده که خیلی از رسانه‌های بریتانیایی هم دارن دربارش حرف میزنن. همکارم امید حبیبی اینجاست که درباره این اتفاق خوب به ما بیشتر بگیم. امید. خب فیلم شطرنج باد که سالها در واقع فکر میشد که این فیلم گم شده به خاطر نسخه های در واقع فیلم یا پرده های فیلم گم شده بود، این فیلم مرمت شده توسط بنیاد فیلم اسکورسیزی و قرار بود در جشنواره فیلم کن نمایش داده بشه که جشنواره فیلم کن لغو شد. حالا اومده به جشنواره فیلم لندن. در واقع اولین نمایش عمومیش را بعد از سال 1355 که اولین بار در جشنواره فیلم تهران به نمایش گذاشته شد داره در لندن و خب حالا خیلی‌ها هیجان زده هستن برای اینکه یه فیلم خیلی متفاوتی است در سینمای ایران. میدونیم که محمد رضا اصلانی هم شاعر، هم سینماگر، هم در واقع پژوهشگر هنر هست. بنابراین این فیلم اولین فیلم بلندی هم که ساخت، همین شطرنج باد، یک جور نشانه‌های در واقع شعر درش هست. فیلم در مورد یک خانواده قاجاری هستش که در واقع به اصطلاح کسی که در این خانواده ارث بهش تعلق میگیره مرده و حالا دیگران دارن جنگ میکنن برای رسیدن به ارث، ولی یک جوری گوشه و کنایه به حکومت پهلوی هم هست. برای همین خیلی خوششون نمیومد که این فیلم هم نمایش داده بشه. بعد از اینکه بی‌اعتنایی شد به این فیلم، پرده های فیلم گم شد و سالها فکر می‌کردن که این پرده گم شده که توی سمساری پیدا شد. حالا خیلی داستان مفصلی داره ولی به هر حال فیلم ارزشمندی است در تاریخ سینما ایران. در مورد خود جشنواره و نحوه برگزاریش امسال علیرغم کرونا هم بهمون بگید. در جشنواره در واقع بیشتر بخشاش داره مجازی برگزار میشه. چند تا فیلمی که هست که در واقع هستن خیلی با تعداد محدود هست. جشنواره در واقع بخش مسابقهش حذف شده. جشنواره لندن همیشه معروف بود به این که جشنواره‌هاست، یعنی اگه شما میرفتین جشنواره لندن فیلم‌ها رو می‌دیدین منتخبی از همه جشنواره‌ها مثل کن و ونیز و لوکارنو و دیگران بود، ولی خب امسال این بخش حذف شده و خیلی فیلم‌های محدودی شرکت دارن در توش. 3 تا فیلم ایرانی هست. خط فرضی ساخته فرنوش صمدی هست که اولین فیلم بلندش هست، یک جوری در واقع فیلم فمینیستی هم
عنوان شده که هست. 2 فیلم دیگه هم هست، آشو و شاهد که از سینمای ایران، از سینمای در واقع کوتاه هست. یک فیلم در واقع برجسته هست از سینمای بریتانیا ساخته استیو مک‌کوین که منگرو هست، در مورد رنگین پوستان در غرب لندن و فیلمی است که حالا در این حال هوایی که در واقع مبارزات سیاهان یا رنگین پوستان برای علیه تبعیض نژادی وجود داره خیلی توجه جلب کرد. ممنونم از تو امید حبیبی همکارم اینجا در استودیو با ما. به این ترتیب ما میرسیم به پایان برنامه تیتر اول امشب. اشاره بکنم که اگر کسی از اطرافیانتون ناشنوا هست یا شنواییش مشکل داره، این برنامه رو تا ساعتی دیگر در یوتیوب ایران اینترنشنال با زیرنویس فارسی هم میتونید ببینید. ساعتی بعد از اون هم به زبانهای دیگر از جمله عربی و انگلیسی هم با زیرنویس خواهد بود. اگر دوستان خارجی دارید که مشتاقن برنامه‌های خبری ایرانی رو دنبال کنن، میتونن از طریق یوتیوب ایران اینترنشنال این برنامه رو ببینن. ممنون از همراهیتون با این برنامه. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.